بله گوگل برید اونجا سرچ بکنید نامه پسندیده با آقای خمینی، اونجا میاد، خیلی زیاد میاد. یکش مثلا کلیک بکنید، این از سایت اطلاعات.net، نامه آیت الله پسندیده برادر خمینی به او. این آقای پسندیده از خمینی بزرگتره، فوت کرده بعد از آقای خمینی فوت کرد، ظاهرا سال 74 فوت کرد ایشان. و ایشان آدمی بود که زیاد آلوده نشد با کارهای آقای خمینی و با خیلی در مورد مضیقه بود در ایران. یعنی خودش این نامش میگه که مرا اطلاعات اذیت کردن و توهین کردن این کارا. این و ایشان حق پدری داشت بر آقای خمینی، چون آقای خمینی را ایشان بزرگ کرده بود، چون پدر اینها مرده بود، در بچگی مرده بود. خمینی دیگر در بچگی یتیم شده بود. این پسندیده او را بزرگ کرده بود و استادش هم بود. این نامه هم استاد و هم برادر بزرگ که او را از کوچکی بزرگ کرده، تربیت کرده خمینی را، نامش به اوست. با تشکر از جناب آقای اسدالله مروتی مدیر رادیو صدا ایران، نامه آیت الله پسندیده برادر خمینی به وی در تاریخ 15 مرداد سال 1362. ناله ها از هر سو به گوش می رسد و نفرینش به ارباب عمائم عالمی را گرفته است. بر اساس آنچه هر روز مشاهده می کنیم و آن چیزهایی که به گوش ما می رسد و خود ما احیانا در جریان آن قرار می گیریم، مردم ساعت دست به آسمان دارند و آرزوی بازگشت اوضاع گذشته را می کنند. آیا این ناله ها را شما میشنوید؟ ماشاءالله با حصاری که دور شما کشیده اند، شما هم حکایت آن چوپان را دارید که گرگ به گله اش زده بود ولی او بی خبر مشغول دوشیدن میش مورد علاقه خودش بود و هیچ از جای نجنبید تا لحظه‌ای که گرگ سراغ خودش آمد. اول میشی او را به پنجه‌ای درید، بعد هم خودش را. روزی که در خمین و به دستور حزب جمهوری اسلامی، یعنی آقای خامنه‌ای و بهشتی و رفسنجانی اینا، و با تمهید و توطئه‌ای که گمان ندارم بدور از اطلاع شما بوده، عمامه از سر من کشیدن و از هیچ اهانتی ابا نکردن. من ذره گلایه ندارم که روزگار جدمان پیش چشم بود، روزی که آن سید بیچاره ای را که فقط قصد خدمت داشت و خود شما 100 بار گفته بودید که از فرزند به من نزدیکتر است، با آن افتضاح از ریاست جمهوری خلع کردن و یک بدبخت بد عاقبت را که اداره یک کاروانسرا هم از عهده اش بر نمی آید بر ریاست جمهوری این مملکت بزرگ و معتبر تعیین کردن. و شما گفتم این شیاطین قصد دیگری دارند و میخواهند از این عروسک برای اجرای مقاصد خود استفاده کنند. یعنی بنی صدر را حذف کردند و از صندوق نام خامنه ای را برای ریاست جمهوری کشیدند. اما شما به جای گوش دادن به حرفهای مصلحانه رو در هم کردید و حتی حرمت برادر بزرگ را هم رعایت ننمودید. من که مثل عقیل ابن ابی طالب مال و جاه و مقام نخواسته بودم که شما حکم به داغ کردن دلم دادید و سر پیری اهانتی به من روا داشتید که در زمان شاه هم کسی جرأت اعمال آن را نداشت. روزی که دستور دادید، خوب ببینید که ریاست جمهوری خامنه ای هم قلابی بوده، انتخاباتش دستکاری بوده. روزی که دستور دادید همه صندوق ها را به نام علی آقا خامنه ای باز کنند، من و دو سه آدم دلسوز که حداقل یکیشان یعنی شیخ علی آقای تهرانی 20 سال شاگرد خاص و مورد محبت شما بود، به شما نوشتیم که این انتخاب ایران را برباد میدهد. گوش نکردید و حالا میبینید آنچه که نباید میدیدید. این همه خون دل ریخته شد، این همه جنایات وقوع پیدا کرد که از ذکر آن به خود می لرزم که مبادا قطره از این خونها به سبب اخوت من و شما دامن مرا بگیرد. الله اکبر. این آقای خمینی برادر بزرگش میگه اینقدر خون ریختی تو، من میترسم روز قیامت به خاطر که برادر تو هستم این خونها به دامن مرا بگیرد، من جوابگوی این خونهایی که تو ریختی باشم. فقط برای این که شما به جای گوش سپردن به آنها که هم به اسلام و هم به ایران علاقمند بودن، گوش به شیاطین دادید. شما خوب گوش کنید، برادر بزرگش چی میگه. شما چگونه بر مسند ولایت می نشینید؟ به آدمهای بدنامی مثل رفسنجانی و مشکینی و صانعی و جلادانی مثل آن شیخ بدکاره گیلانی، محمدی گلپایگانی که قاضی القضات آقای خمینی بود یا دادستان بود، چی بلا بود، و موسوی تبریزی و ده آدم خبیث و بدعهد را قدرت و مقام میدهید. آن وقت گوش کنید این را، آن را به اینها مقام میدهید. رفسنجانی میگه آن وقت سادات عالی قدر
را مثل حاج آقا حسن قمی سبت آن افتخار ازلی تشیع حاج آقا حسین قمی تاب ثراه و آقای حاج سید کاظم شریعت مداری مرجع بر حق شیعه مولا علی علیه السلام را به خفت خانه نشین میکنید. سبحان الله، چه حرف بر حقی زده. مرحوم آقا حسین قمی از اولیاء خدا بود و ایشان بله خیلی زاهد بود و من داستانهایی از زهد ایشان شنیدم از علما در قم که آدم تعجب میکنن. پسر ایشان آقا حسن قمی بود و یک پسر دیگر ایشان هم الان در قم موجوده، از مراجع هست و خیلی آدم شریف و خیلی آدم آقایی هست ایشان. بله این آقا حسن قمی را آقای خمینی زندانی کرد و خیلی خانه نشین کرد و خیلی بر او ظلم کرد. آقای شریعت مداری هم که میدانید میگه شما به رفسنجانی مشکینی چند تا جلاد چند تا پدر سوخته این جان مقام میدید، اون مراجع علمای محترم را با اونها این کار میکنید و مرجعیت را از آنها سلب میکنید و مرجعیت از آنها که خود با اشک و ناله های من 20 سال پیش حکم مرجعیت شما را امضا کردند و به شاه دادند تا از آزار و توهین به شما ممانعت شود. همین آقا حسن قمی، همین آقای شریعت مداری. من رفتم پیش اونها زاری کردم، گریه کردم که امضا بکن که این خمینی مرجع، که شاه تو را اذیت نکنه، آزار نکنه، شکنجه نکنه، شاه تو را اعدام نکنه. امونا را تو با این کار را کردی، احسان فراموش. شما خود از هر کسی بهتر میدانید که من از ابتدا با مداخله روحانیون در امور کشوری و لشکری مخالف بودم و به شما گفتم وقتی ما مصدر کار شویم اگر کارها مطابق خواست مردم نباشد همه نفرت متوجه ما خواهد شد و در نهایت اسلام ضرر خواهد دید. آیا امروز نتیجه جز این حاصل شده است؟ این مردمی که در راه اسلام از جان میگذشتند و در زمان شاه از فکلی، من معناش نمیدانم، و بازاری و دانشجو و زن شعائر دینی را محترم می‌داشتند، امروز نه به دین توجهی دارند و نه برای شعائر دینی ارزش قائل هستند. آنها میگویند اگر دین این است که اولیاء جمهوری اسلامی اعمال میکنند بهتر است ما کافر باشیم و اصلا اسم مسلمان روی ما نباشد. با سیاست‌های غلط جمع منبری و مدرس که از اداره خانه خودشان هم عاجز هستند، امروز ایران به نهایت ذلت و خواری در دنیا افتاده است. حتی یک دوست برای ما باقی نمانده. من با چند روحانی شیعه پاکستانی اخیراً حرف می‌زدم. آنها از وضع ایران گریه می‌کردند و می‌گفتند در کشور ما سابق شیعه مقام و ارزشی داشت، ولی حالا ما تا اسم تشیع را می‌بریم می‌گویند لابد مثل ایران. الان بیا پاکستان را نگاه کن، شیعیان قتل عام شدند، برباد شدند. آقای حاج آقا صدر به من میگفت مردم لبنان که در غیبت موسی صدر، آقا رضا صدر، در غیبت برادر کوچکش آقا موسی صدر چشم به ایران داشتن، امروز خیلی از ایران زده شدن. این چه معنایی دارد که ما اسلحه از اسرائیل بخریم و بعد از جنگ با اسرائیل و تحریر جنوب لبنان سخن بگوییم؟ بنده در مورد جنگ و مسائل آن حرف نمیزنم که خود مثنوی 70 من کاغذ است. فقط میگویم آیا به گوش شما نمیرسد که بعضی از نورچشمه ها چش دست اندازی ها به بیت المال مسلمین به اسم جنگ و کمک جنگ زده اند؟ بیش از 3 ماه هست برای دیدن شما وقت خواستم ولی دفتر شما مرتب میگوید وقت ندارید. آن وقت هر روز ملای فلانده و دادستان بهمان قصبه را به حضور میپذیرید، چون لابد به جز مدح و ثنا نمیگویند و بدبختانه شاید چون خداوند تبارک به من لسان مداحی نداده حتی باید از برادر خود محروم بمانم. بنده گمان دارم که با ارسال این نامه لابد تضییقات و گرفتاری ها برای ما بیشتر خواهد شد، ولی چون چند روزی است که حس میکنم هر لحظه ممکن است حق تعالی آرزویم را اجابت کند و اجازه ترک این جهنم فانی را عنایت فرماید، لذا به عنوان وصیت با توصیه و توصیه یا خداحافظی برادری با برادرش این جملات را نوشتم. شما وصیت نامه می نویسید و برای خود جانشین تعیین می کنید، پس چرا یک بار اسمش را نمیگذارید سلطنت اسلامی به جای جمهوری؟ مگر رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم جانشین توی وصیت نامه تعیین کرد؟ و جز این که مولا علی علیه السلام را که معصوم و منتخب الهی بود به مردم عرضه داشت. شما کدام معصوم را در اطرافتان میبینید؟ شیخ علی منتظری را که به اندازه یک مدرس ساده هم قدرت درک و فهم ندارد، شیخ علی مشکینی را
که کراهت نفس او کاملا از منظرش هویداست، بلکه کدام معصوم را دیده اید؟ 14 قرن مردم تشخیص میدادند که کدام مرجع اعظم است و کدام یکی از علما قابل احترام و اعتماد. حال روزنامه ها یک روزه یک شیخ را آیت الله العظمی می کنند و دیگری را افقه الفقها. آن شیخ گیلانی جلاد آیت الله می شود و دسته دسته ثقة الاسلام و حجت الاسلام از کارخانه های حکومتی بیرون می آید. اسمش را هم گذاشته اند. بله، حکومت جمهوری اسلامی، و مسرورید که حکم خدا را در زمین اجرا کردید. خوشا به سعادت آنها که رفتن و این روزها را ندیدن. 5 شوال 14 قمری آقای مرتضی پسندیده برادر خمینی. این نام زیاد نسخه های آن در اینترنت و از قدیم من این را دیده بودم. حالا شما خودتان هم میتونید سرچ بکنید. بله، آقای اسدالله مراوتی هم چند سال پیش مرد، از دنیا رفت، که ایشان از کجا چگونه این نامه به دستش رسیده من نمیدونم.